روز چهارشنبه پرزیدنت ایالات متحده آمریکا جو بایدن رهبر اوکراینی ولادیمیر زلنسکی را در قصر سفید به حضور پذیرفته چون پیام به پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین تاکید کرد که تا چند ضرور باشد آمریکا با اوکراین خواهد بود. او میخواهد زمستان را به حیث سلاح استفاده برد، ولی صمیمانه میگم که عزم مردم اوکراین نه تنها الهام بخش ما بلکه الهام بخش تمام عالم است. منظور من سرسختی و تلاش آنها برای آینده است. زلنسکی به بایدن منتداری ابراز داشته با او یک مدال سرباز اوکراینی فرمانده بطری هایمارس را تقدیم کرد. او سربازی شجاع است. او گفت که این مدال صلیبی شرف نظامی را به پرزیدنت شجاع بدهید و من هم میخواهم آن را به شما دهم. در جریان اولین سفر خارجی زلنسکی از زمان تجاوز روسیه، ایالات متحده آمریکا اعلام کرد که به اوکراین به مبلغ 1 میلیارد و 850 میلیون دلار یاری‌های علاوه‌ای امنیتی و از جمله برای حمایت از موشک‌های روسیه پایگاه ضد هوایی پتریوت فراهم خواهد آورد. مسکو این اقدام را اغوا عنوان داده است. برعکس این نتیجه سیاست کشورهای دیگر است، کشورهای سوم که دائما می‌خواستند عالم روسی را پراکنده کنند. اثنای خطاب به اعضای هر دو مجلس کنگره، زلنسکی به وکیلان که فعلا بسته 45 میلیارد دلاری یاری‌های اضطراری به اوکراین را ارزیابی می‌کنند، گفت: پول شما کمک خیریه نیست. این سرمایه‌گذاری به امنیت سراسری و دموکراسی بوده. ما آن را با مسئولیت خرج خواهیم کرد. اگر بسته کمک‌های اضطراری از طرف وکیلان کنگره تصدیق شود، مقدار عمومی یاری‌های ایالات متحده آمریکا به اوکراین به 100 میلیارد دلار برابر خواهد شد. در یک پرسش مردمی شورای چیکاگو، 65% شرکت کنندگان از کمک آمریکا به اوکراین پشتیبانی کردند. ولی یک گروه آنها از کمک تا زمانی ضروری دستگیری کرده باشد، گروهی دیگر بر این نظر است که در برابر کمک واشنگتن باید اوکراین را به حل آسایشته نزاع وادار کند.